درود، وقت بخیر و خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما و رسیدیم به نیم سال دوم. بیاید با هم داشته باشیم فال و پیشگویی ماهانه مهر ماه رو برای هر 12 ماه. اما این ویدئو مخصوص متولدین آذر عزیز هست، پس قبل از هر اتفاقی سابسکرایب به چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون جای بگیرن. و بعد اگر دوست دارید اولین کسی باشید که از فالها استفاده میکنید، زنگوله رو هم روشن کنید. شما آذرمایی‌های عزیزم، تا زمانی که این برگه ها رو برای شما مهربانان بر میزنم، لطفاً در مورد نیات و خواسته های این برجتون تمرکز کنید، فکر کنید تا به شما بگم مواردی از گذشته به حال آینده، کارتی از یک شانس و برگه از یک چالش و اخطار رو و در پایان از کارت های اوراکل ماه برای شما پیشنهادات این برج رو هم بازگو میکنم. خب حالا که نیت کردید، برای این برج تمرکز کردید، بیایید با هم فال رو شروع کنیم و از اونجای این فال رو آغاز کنیم که به ما میخواد بگه چه چیزهایی مربوط به گذشته هستند که هنوز و همچنان میتونن در این برج تاثیرگذار باشن. اول از همه یک پولی که کسری داشتید یا مالی بوده که حتما بهش احتیاج داشتید برای بستن یک معامله، برای قطعی کردن یک خرید، برای تهیه کردن چیزی، بدونید که این پول به دستان شما میرسه. از همه مهمتر، اگر جزو آدم‌هایی هستید که بیزینس خودتون رو دارید، فریلنس کار میکنید و فعالیتی میکنید، چه این کار مربوط به حرفه و مهارت خودتون باشه، چه کاری هست که مربوط به سوشال مدیا هست، یوتیوبر هستید، اینستاگرامر هستید، برای شما بزرگتر شدن رو، معروفتر شدن رو، محبوب شدن رو و انگار یک چهره بزرگتری در این زمینه پیدا کردن رو نشون داده. پس آنچه که در کارت میبینیم این هست: توانایی‌های مالی شما، وجهه اجتماعی شما و انگار کارهای شما میتونن رشدی داشته باشن. اگر یک بیزینسی دارید که اون رو از دوره 6 آغاز کردید، حالا میتونه 6 هفته باشه یا 6 ماه قبل باشه، در مورد اون چرخه خرید و فروش بیشتر میشه، یعنی انگار درآمدزایی اون بیشتر میشه و شما میتونید هزینه هاتون رو بیشتر پوشش بدید با این فعالیت کاری. یک نگرانی و ترسی در مورد یکی از افراد خانواده دارید و همش میترسید که این آدم بخواد گزندی، آسیبی و مشکلی برای شما ایجاد کنه. در این بود شما متوجه میشید این ترسی که شما از این آدم دارید، این آدم نسبت به شما داره. یعنی نه تنها نمیتونه اصلا به شما آسیب بزنه، بلکه شما متوجه میشید که چقدر این آدم الان تحت فشار هست، خودش مشکل داره و خودش درگیر هست. میفهمید که برخوردهایی که داشته از روی نادانی و فشارها بوده، نه از روی خصمانه بودن یک نیت، نه از روی عصبانیت، نه از روی یک کینه، یا نه اینکه شخصیت مثلا خیلی بدجنسی داره. این رو متوجه میشید و نگرانی ها و فوبیا های خود شما هم کنار میره. صحبت از فوبیا شد. اگر شما فوبیایی دارید، مثلا از چیزی میترسید و باعث شده که زندگی شما به هم بریزه، میخواید گواهینامه بگیرید، مجوزی بگیرید، نمیتونید، میخواید برید به سراغ یک کاری، توانش را ندارید. فوبیاها، نگرانی ها و فکری بودن ها کنار میره و شجاعت دوباره‌ای که از این برج برای شما مثل گذشته وجود داره رو هم در این برگه نشون داده. پس آدم‌هایی که میترسید برای شما آسیب ایجاد کنن، یا خودشون از محیط کاری میرن و تعلیق میشن، یا خودشون دور میشن، یا اصلا ضعف خودشون رو نشون میدن و شما میفهمید که خیلی خیلی قوی تر از اونها هستید. میهمانی ها و جمع ها و دوره همی ها رو میبینیم در این کارت و بازگشت فردی که در این جمع ها میتونه اتفاق بیفته. یعنی اگر یک ارتباط احساسی به خاطر اینکه فرد مقابل خیلی وقت نمیگذاشته و اصلا شما نفهمیدید که چجوری شد، چطور شد که این آدم از روابط شما دور شد، قرار هست دوباره تحت یک میهمانی به بهانه یک دوره همی یا اینکه با یکی از دوستان شما هماهنگ میکنه، از طریق یکی از دوستان میفهمه که شما در این میهمانی هستید و میاد جلو. در این میهمانی میخواد با شما در مورد مشکلات گذشتهش و علت کاری که کرده حرف بزنه. هرچند برای شما اولویت و اولویت بودن، اول بودن چیز مهمی هست، بدونید این آدم اون موقع اولویتش شاید واقعا شما نبودید، ولی خب حالا میخواد تصمیمش رو عوض کنه. ولی همیشه نگرانی این در پس زمینه فکر شما میمونه که نکنه دوباره به من بی‌توجهی کنه. میشه گفت اون توجه خاص و آتشینی که شما در روابط به دیگران دارید، حداقل این آدم نمیتونه برای شما اعمال کنه و یا پیاده سازی کنه. پس بدونید جمع ها، میهمانی ها یا حتی در بین دیگران عزیز شناخته شدن، مطلوب واقع شدن، محبوب واقع شدن هست. و البته یک رأی مثبت رو هم میبینیم. اگر یک رأی قانونی هست که شما خیلی براش میترسید، از 9 هفته قبلی خیلی شما رو درگیر کرده، بدونید بالاخره پروسه قانونی حکم مثبتی رو برای شما میتونه پیاده سازی کنه. پس این موارد اتفاق هم میافتن. یک پول خانوادگی هم میتونه واریز بشه اگر یکی از افراد خانواده بدهی داشته. اما
بریم به سراغ کارت‌هایی که مربوط به میانه این برج هستن یا مربوط به تم اصلی و زمان حال هستن. اول از همه گزینه‌های تازه عاطفی رو فردی تحت تاثیر وعده آتش و آب رو می‌بینیم. یک آدمی که شاید در یک میهمانی ازدواج و عروسی قبلا این آدم رو دیده بودید. یعنی قبلا اون موقع نمیتونسته با شما ارتباط بگیره چون خودش داشته از یک رابطه بیرون میومده و الان میخواد با شما مرتبط بشه چون اون رابطه بالاخره به اون جدایی که این آدم میخواست میرسه. فردی که تحت تاثیر میانه اسفند تا میانه فروردین، میانه تیر تا میانه مرداد یا میانه آبان تا میانه آذر ماه هست این شخصیت. به عنوان یک گزینه عاشقانه تازه‌ای که بین 12 تا 22 میتونه در زندگی شما جای بگیره. یکی از کارت‌های ویکتوری و یا موفقیت رو می‌بینیم. این موفقیت رو در مورد راضی کردن یک آدم هم نشون داده. یه آدمی که میتونه سرمایه‌ای به شما بده، توی مزایده‌ای برای شما کمک کننده باشه، یا یه آدمی که میتونه به شما کمک کنه تا شما کاری رو راه بندازید، یا حتی در یک محیط اداری و قانونی هست، حتی برای گرفتن یک مدرکی هست و این آدم اگه راضی نشه نمیتونه این مدرک اتفاق بیفته، نمیتونه این موفقیت اتفاق بیفته. شما قدرت این رو دارید که این فرد رو راضی کنید و حالا هم در این برگه ها وجود داشتن. پس توان راضی کردن، توان این رو دارید که نظر آدم‌هایی رو به سمت خودتون بکشونید. یک مسئله دیگری هم هست در مورد یک فردی که مدتی خواستگار شما بوده یا فردی هست که میخواستید به خواستگاریش برید. یک بخش خانوادگی دارک و مشکلداری رو ازش متوجه میشید، از خلافکار بودن خانواده، از مشکلات قانونی داشتن که اینجا به شما پیشنهاد شده. تا قبل از میانه برج برای ازدواج با یک فردی که به عنوان یک گزینه معرفی شده خیلی عجله نکنید. شاید شما بخواید با این آدم زندگی کنید ولی بدونید آدم‌ها همیشه خانواده خودشون رو یک جایی یدک میکشن و ممکنه باعث اذیت کردن شما بشن. اون هم شما که آدمی هستید که اشتباه رو دوست ندارید و از اینکه راه اشتباه و هدر رفتن انرژی و وقت داشته باشید حسابی عصبانی میشید. در مورد یک مدرکی یا مربوط به یک قراردادی یا یک سندی قرار هست این سند به دست شما برسه، این مدرک از آن شما بشه، یا معمولا این برگه این رو نشون میده که اگر میخواستید قراردادهای بزرگی بسته بشه بالاخره بسته شدن قرارداد هاست، انجام شدن معاملات هست، به خصوص اگر این معاملات در مورد ملک و املاک هستن که خیلی حالا نمیخواد ازش سود کنید، فقط میخواید از شرش خلاص شید، از این ملک راحت بشید. پس میتونن برگه های اسباب کشی هم باشن. یعنی احتمال اسباب کشی های موفقیت آمیزی که خیلی خیلی جای خوبی رو برای قرارداد رهن، اجاره یا خرید میتونید پیدا کنید هم در کارت ها بوده. در وعده زمانی که بین 17 تا 23 این برج هست ممکنه مدام شما با دیگران مقایسه بشید ولی خیلی عصبانی نشید. از این مقایسه سعی کنید چیزای خوبش رو ببینید. شما همیشه توی هر اتفاقی نکات مثبت رو هم میبینید دیگه. یه دفعه استرسی نشید از اینکه بقیه دارن شما با یکی دیگه مقایسه میکنن. ببینید شما کجا کم و کاست گذاشتید، اونجا رو پرش کنید تا دیگه قابل مقایسه با دیگران نباشید. مسئله تحصیلی آغاز میشه و جمع‌های جدید دوستان و فرآیند جدید تحصیلی که فکرش رو نمی‌کردید جز انتخاباتون باشه ولی برای شما هم دیده شده. حتی اگر یه آزمونی بوده که به شما گفتن اجازه بدید تجدید نظر بشه، در این تجدید نظر شما انتخاب میشید. و بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به پایان این برج هستن یا اگر آخرین برج رو انجام بدید میتونن برای شما خوب باشن. اول از همه پول قرض دادن به کسی پیشنهاد نشده، به خصوص در 5 روز پایانی اصلا کار خوبی نیست که به یکی پول قرض بدید. حسابی خودتون رو به مشکل و دغدغه و دردسر میندازید. دوم مراقب اموالتون باشید. جا گذاشتن، گم کردن، حتی در یک رفت آمد، حالا حتما مسافرت نیست ولی در یک رفت آمد جا گذاشتن یک پول هست و از همه بدتر تارگت شدن توسط یک آدمی که ثیف هست، دزد هست و میخواد برای شما مشکل را ایجاد کنه. یعنی چه آدم‌هایی در چند روز پایانی این برج در زندگی شما هست. اگر کالای با ارزشی دارید حسابی مراقبش باشید. اگر بچه نقدی هست بگذارید یک جای سیف و امنی. و اگر یک چیز با ارزش دارید با هر کسی راجع بهش صحبت نکنید. و البته این برگه ها نشون دهنده این هست که اگر سرقت و دزدی از شما شده بوده ظرف سال گذشته، این سارق پیدا میشه ولی اون مال بر نمیگرده. پس اگر روش حساب کرده بودید شاید وقتش هست که موو آن کنید و از این قضیه بگذرید، چون شاید اون دزد پیدا بشه، شاید بفهمید چه کسی بوده ولی باعث نمیشه بچه شما به دستتون برگرده اونطوری که انتظارش رو دارید.
اما در مورد یک مسئله قانونی باید پیگیر بشید، به خصوص اگر این موضوع شکوایه‌ای هست در مورد یک آدمی که پولتون رو به شما نداده. یعنی شما قبلا بهش پولی داده بودید و در موردش مدرک هم دارید، یه جایی کار کرده بودید، از اون کار اومده بودید بیرون، ولی هنوز بابت تسویه حساب به شما پول رو ندادن. حالا دیگه وقتشه در روزهای پایانی این برج که اقدام کنید برای اینکه این حق و حقوقتون رو پس بگیرید، برای اینکه این مال رو دوباره برید به سراغش و اون رو از آن خودتون بکنید. احتمال این وجود داره که به طور غیر مستقیمی، یعنی ناخواسته، یکی از افراد خانواده شما رو چشم بزنه در چند روز پایانی. یعنی ممکنه یکی از اعضای خانواده که همیشه انرژیش خوب بوده، متاسفانه چاکراهاش رو کنترل نکرده و به خصوص روی چاکرای گلوش پاکسازی ایجاد نشده، برای همین چشم خوردن وجود داره. اینجاست که به شما پیشنهاد شده به فرد نیازمندی که میشناسیدش، میدونید دور و برتون هست، حتما یک کمک بکنید، به خاطر اینکه از یک دردسر و دغدغه بزرگ یا یک چشم خوردنی که یک بیماری عجیب و غریب گوارشی رو ممکنه برای شما به وجود بیاره بتونید خلاص بشید. اما بریم به سراغ کارتی که نشون دهنده شانس شما هست و برگه‌ای که نشون دهنده چالش شما هست. به عنوان کارتی که نمایش دهنده شانس هست، اولا حمایت‌های بزرگ خانوادگی رو می‌بینیم به لحاظ پولی. در یکی از برگه‌هایی هست که انگار دیگران شما رو قبول می‌کنن، باور می‌کنن، انتخاب می‌کنن برای چیزی. از برگه‌های یا قرارداد بزرگی با آدم‌های پرقدرت هست، یا از بیزینسی قاطی میشید، در یک کاری، در یک مشارکتی و در یک ترید و معامله قاطی میشید. اون هم روزهای 10 و 20 و 30 که میتونه خیلی ثروت رو به زندگی شما نزدیک کنه، همونطور که آرزوش رو هم داشتید. یکی از افراد خانواده مشکلش حل میشه و شما احساس رضایت و آرامش خواهید داشت. و البته یکی از برگه‌های به هم پیوستن در خانواده و حل شدن مشکلات خانوادگی هم هست. یعنی انگار به توافق رسیدن برای مسائل خانوادگی هست، یا اگر خیلی نگران فرد احساسی هستید بدونید مشکلات ایشون هم حل میشه. احتمال واریزی های پولی رو میبینیم که جای خالی یک مال از دست رفته و خرج شده رو پر میکنه، پس شما میتونید خرید یا تعمیر رو انجام بدید که البته به عنوان شانس در این روزها دیده شده. اما به عنوان یک چالش، اول از همه شخصیت مرد جوانی رو میبینیم که خیلی ممکنه آدم خوشمشربی باشه، جز متولدین باز شاید باشه، یعنی خرداد یا مهر یا بهمن مایه باشه. خیلی آدم خوشمشربی هست ولی یه دفعه ممکنه ضد حال بزنه. و اگر با این آدم در روزهای 3 13 و 23 میخواید که یک مسافرت داشته باشید، برای شما دردسر ایجاد میکنه. یعنی به خاطر عصبانیت ناگهانش، آدم خیلی کول و باحالی هم هست، ولی یه دفعه که رد میده متاسفانه دیگه همه چی رو فراموش میکنه. در درگیری های این فرد شریک نشید، یا اگر این آدم میخواد با کسی بحث کنه اصلا اون بحث رو ادامه ندید. از همه مهمتر، در این روزها این آدم ممکنه یا از شما پولی رو قرض بخواد، یا اینکه مثلا به شما پیشنهاد بده که آره یک کاری هست که فلان جای، اصلا فلان شهر و فلان کشوره، بیا توش، حتما برو توش، بخاطر اینکه دیگه داره لیمیتش تمام میشه. برای این کار عجله نکنید. عجول بودن برای شما دردسر و مشکل رو نشون داده. اما در مورد کارتی که مربوط به اوراکل شما هست، بدونید یک مشکل کوچولو در کارتون هست، ولی قرار نیست این مشکل کوچولو برای شما بمونه. تا زمانی که ماه کامل میشه این مشکل هم تموم میشه. برید ببینید ماه چه زمانی کامل میشه. دردسر و مسئله که در محیط کار دارید، حالا شاید یک آدمی هست، شاید جریانات شغلی هست و مشکل داره، بدونید قرار نیست که پرمیننت باشه یا همیشگی باشه. یک چیز موقتی هست و اتمامی خواهد داشت. البته در این برج شما قدرت این رو دارید که اگر به دنبال نیروهای متافیزیکی و ماورایی هستید، روی اونها کار کنید، به خاطر اینکه این برگه پایسز، قدرتی که از پایسز برای شما در این برج وجود داره، میتونه بهتون کمک کنه که به لحاظ انرژی درمانی، به لحاظ توانایی‌های برای متافیزیک یا ارتباط با ماورا قدرت‌های خوبی رو پیدا کنید. یه مسئله دیگری هم در این کارت هست. یک آدمی که آسمانی شده و خودش تحت تاثیر یا تیر یا آبان یا اسفند بوده، انگار نیاز داره که شما نظری رو براش ادا کنید، یا برید به سراغش، برید سر خاکش. پیشنهادی هست، چون انرژی خیلی خوبی رو میخواد به شما منتقل کنه. یا اینکه اگر شما تریجر هانتر هستید، به دنبال گنجی هستید، به دنبال زیرخاکی هستید، این انرژی از این سول و این روح قدیمی میتونه حسابی به شما کمک کننده باشه. بدین شکل برای شما عزیزان متولد آذر، برای این برج از مهر بوده.